یه سر نورای مثل موشکه، چیزی هست؟ به ما چیزی گزارش نشده ولی شما پروشن داشته باشید. اوکراین اینترنشنال فرن فارتی ریدار، اوکراین اینترنشنال فرن فارتی ریدار، اوکراین اینترنشنال. این بار شاهد از آسمان رسید. در 60 دقیقه امشب میپرسیم انتشار صدای خلبانی که شاهد برخورد موشک سپاه پاسداران با هواپیمای اوکراین بود به ما چه میگوید؟ بازرس یک سقوط مشابه به ما خواهد گفت که ایران چه جایگاهی و چه چیزی برای پنهان کردن دارد و یک روزنامه نگار هم به ما خواهد گفت که از فایل جدید چه حرف تازه‌ای میشود فهمید. و همینطور کسی که یک عضو خانوادهش را در این پروازها از دست داد به ما میگوید که شکایتش از رهبر ایران سپاه پاسداران به کجا رسید. همچنین در برنامه امشب دست رد مسلمانان به طرح معامله قرن، صندلی ایران در نشست سازمان همکاری اسلامی خالی ماند. و ایالت آیووا انتخاب میکند اولین ایستگاه دموکرات هایی که میخواهند به میدان رقابت با دونالد ترامپ بروند. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. انتشار فایل صوتی در رسانه‌های اوکراین ابعادی تازه و تکان دهنده از ماجرای ساقط شدن هواپیمایی را روشن می‌کند که نزدیک به یک ماه پیش سرنگون شد. یک روایت دست اول از لحظه‌های برخورد موشک سپاه پاسداران با هواپیمایی مسافربری در آسمان تهران. در این فایل صدای مکالمه یک خلبان با مرکز کنترل ترافیک هوایی فرودگاه ضبط شده که در پروازی دیگر از همان حوالی می‌گذشته. رئیس جمهوری اوکراین میگوید این فایل شکلی دیگر به ماجرا میدهد. آیا برخلاف آنچه مقام‌های دولتی ایران میگویند از همان اول شلیک موشک برای مقام‌های هواپیمایی محرز بوده؟ این شواهد بر پرونده جنجالی سرنگونی این هواپیما چه اثری میگذارد؟ بیشتر در این باره حرف میزنیم. اول گزارشی از شیدا هوشمندی. ساعت 6:12 صبح پرواز 752 از فرودگاه امام خمینی بلند میشود. دقایقی بعد مکالمه خلبان هواپیمایی دیگر متعلق به شرکت هواپیمایی آسمان با مرکز کنترل ترافیک هوایی. یه سر نورای مثل موشکه، چیزی هست؟ 320 منطقه چمایلی کجا؟ این مکالمه مربوط به زمانی است که موشک‌های پدافند هوایی سپاه پاسداران به طرف هواپیمای اوکراین شلیک شده. ولی شما من نمیتونم تشخیص بدم ولی فکر کنم طرف پیام کرده جناب شما. چند مایلی کجا؟ خلبان هواپیمایی شرکت آسمان شاهد اصابت موشک به هواپیمایی مسافربری است. الان ما نورش رو میبینیم از اینجا. چیزی به ما گزارش نشده. ایران میگوید این فایل صوتی را در اختیار اوکراین قرار داده. دیشب این فایل از یک شبکه تلویزیونی در اوکراین پخش شد. نور موشک دیگه. به سمت شرق یالان حرکت نمی‌کنه. ظاهراً فایل صوتی نشان می‌دهد که مرکز کنترل هوایی از لحظات اول حادثه می‌دانست که هواپیمای اوکراینی با موشک منهدم شده. پاسخ هواپیمای اوکراینی به این پیام‌های مستعصل اپراتور سکوت است. مهندس جان، انفجار بود. یه نور بسیار بزرگ اونجا ما دیدیم. به نظر می‌رسد این لحظه است که 176 سرنشین هواپیما دیگر راهی برای بازگشت به زندگی ندارند. در اوج بهت و غم میلیون ها ایرانی نخستین واکنش مسئولان روایتی غیر واقعی از ماجرا بود. محرز هستش و با اطمینان میتونیم بگیم که این هواپیما موشکی با اون اصابت نکرده. اینجا سه روز بعد از واقعه و فشار بین المللی اعلام واقعیت ماجرا از زبان یک فرمانده سپاه.
انتشار فایل صوتی حالا باعث انتقاد ایران از اوکراین شده. ایران گفته دیگر شواهدی درباره سقوط این هواپیما به اوکراین نخواهد داد. ایران هنوز جعبه سیاه هواپیما را در اختیار کانادا و اوکراین نگذاشته. رقم غرامتی هم که دولت ایران می‌خواهد به بازماندگان بپردازد مورد قبول دولت‌های دیگر نیست. به این ترتیب مشخص نیست تعریف ایران از همکاری در این پرونده چیست. سرنوشت تلخ مسافران پرواز 752 حالا قابل تغییر نیست. اما به نظر می‌رسد این فاجعه همچنان ابعاد تاریکی دارد که روشن شدنش داغ‌ها را تازه می‌کند. شیدا هوشمندی، بی بی سی. همین الان گفتگویی داریم با ژانا بسپیاتچوک، خبرنگار بی بی سی در اوکراین که از کیف با ماست. ژانا، اول بگو که میشه فهمید که دولت اوکراین این اطلاعات رو بیرون داده یا اینکه خبرنگارها از منبع دیگه این اطلاعات رو دریافت کردند؟ تا اینجا به طور قطعی نمیتونیم بگیم این اطلاعات رو چه کسی به اون شبکه تلویزیونی داده، ولی میتونم یه چند نکته ای رو در مورد اتفاقی که افتاده براتون بگم. این شبکه یکی از پرنفوذترین شبکه های خبری در اوکراین هست و در اینجا معمولا این شبکه تا الان مرتبط بوده با پرزیدنت زلنسکی. در طول کارزار انتخاباتی او خیلی به روشنی این شبکه از آقای زلنسکی حمایت می کرد و این همچنین شبکه‌ای هست که قبلا آقای زلنسکی درش کار می‌کرد و یکی از در واقع صاحبان او این شبکه از کسانی است که مرتبط هست با پرزیدنت زلنسکی. بنابراین به نوعی به نظر می‌رسد که ارتباطات تجاری اینجا در گذشته حداقل وجود داشته، ولی خب افراد به خوبی به یاد دارن مردم اینجا که چطور بوده و شاید همین دلیلت باشه. آقای زلنسکی در همین مورد در زمینه سقوط هواپیمای 752 اوکراین با همین شبکه مصاحبه طولانی داد، تقریبا همزمان با این فایل صوتی که پخش شد. بنابراین شواهد روشن و مشخصی وجود نداره، ولی یک نشانه هایی هست که شاید ما رو به این سمت ببره و بهمون نشون بده که شاید دولت اوکراین و شاید رئیس جمهوری اوکراین میخواستند که این فایل صوتی انتشار پیدا بکنه و دست رسانه ها به اون برسه و به خصوص شاید دادنش به همین شبکه پرنفوذ اوکراینی. اوکراین در اینجا شاید میخواد بگه که ما شواهد بسیار قوی داریم که نشون میده که ایران مسئول هست در این مورد. حالا برای اینکه تاثیر بذارم، برای اینکه چه اتفاقی در مورد جعبه های سیاه قرار هست بیفته، میدونیم که اوکراین درخواست کرده بارها که به درستی این جعبه های سیاه گشوده بشه و رمز اون در واقع گشوده بشه و بفهمیم چه اتفاقی افتاده. حالا شاید این شواهدی که ارائه شده بتونه به اون چه که اوکراین میخواد کمک بکنه. آقای زلنسکی همینطور گفت که اوکراین میخواد غرامت مالی بیشتری هم بگیره از آن چه که تا الان ایرانی ها پرداخت کردن به قربانیان اوکراینی این حادثه. ایران گفته که دیگه اطلاعاتی به اوکراین نمیده، اعتراض کرده به منتشر شدن این فایل ویدیو صوتی. احتمال داره که روابط دو کشور به تنش کشیده بشه؟ تا اینجا اوکراین و رئیس جمهوری اوکراین به خصوص تلاش کردن که خیلی میانه رو باشن و لفاظی های سیاسی شدید نکنن در این مورد. تا از همون ابتدا میدونین که اوکراین همون ابتدا گفت که میدونسته که موشکی ایرانی ها هدف قرار دادن پروازشون رو. اوکراینی ها حداقل گفتن از اول میدونستن. بله، از یک طرف میبینیم که دولت میخواد که همکاری بیشتری با ایرانی ها بکنه، ولی در این حال
لو رفتن این فایل صوتی به این شبکه خبری شاید یه نشانه ای باشه از اینکه دولت اوکراین تصور میکنه که این همکاری شاید باید بیشتر از این پیش بره و قوی تر از این بشه. شاید اینطور باشه که تعداد زیادی دارن فکر میکنن که در واقع از این همکاری تا اینجا چیزی بیرون نیومده برای اوکراین و شاید اوکراینی‌ها فکر میکردن با انتشار این فایل این اتفاق بیفته و اطلاعات و شواهدی که در اختیار دولت اوکراین قرار گرفته به نظر میرسه تا اینجا کافی نبوده. نمیتونم بگم که آیا باعث خواهد شد که در روابط بین دو دولت این اثر منفی خواهد داشت یا نه، اما یک فهم عمومی در اینجا وجود داره که قدم بعدیش اوکراین باید خیلی محکم برداره و در دادگاه‌های بین‌المللی این رو برداره و باید به سمت غرامت حداکثری برای خانواده‌های قربانیان پیش بره. ژانا بسپیاتچوک، خبرنگار بی بی سی در اوکراین از شهر کیف، خیلی ممنونم از حضور شما در برنامه. علی کلایی، روزنامه‌نگار و آشنا به مسائل و سوانح هوایی، هم از گوتنبرگ سوئد با ما هستن. آقای کلایی، از همون ابتدایی که این موضوع مطرح بوده، سوالی که وجود داشته اینه که چرا در اون شرایط آسمان تهران بسته نشده بود؟ با فایلی که الان منتشر شده و حرفایی که در این 25 روز زده شده، میشه فهمید که چرا حریم هوایی تهران در اون شرایط بحرانی بسته نشده بوده؟ من سلام میکنم به شما بینندگانتون و بار دیگه ابراز همدردی میکنم و دلارامی میگم به خانواده های جانباختگان پرواز سقوط در هواپیمای اوکراینی. در مورد این پرسشی که مطرح کردید، ببینید، مسئله عدم هماهنگی است بین در واقع کنترل های مراقبت پرواز. یه اتفاق اساسی که پیشتر هم روی داده، یعنی این عدم هماهنگی اتفاق افتاده، مملکت در حالت آماده باش نظامی بوده، در واقع بعد از یک حمله منتظر بودن که طرف مقابل، حالا به هر دلیلی، اخباری که موقع منتشر شده بود که طرف مقابل ممکنه که مقابله نظامی بکنه، اما عدم هماهنگی وجود داره بین بخش‌های مختلف مراقبت پرواز، که یک طرف در واقع بخش نظامی است که میاد پدافندش رو فعال می‌کنه، پدافند متحرکش رو میاد به عنوان آخر میاد در واقع در محل مستقر می‌کنه، از اون طرف هواپیمای سیویل بدون اینکه برج خبر داشته باشه، این مکالمه‌ای که الان منتشر شده مشخصه که برج در زمان حادثه، رادار برج در زمان حادثه اصلا خبردار نیست که چه اتفاقی داره میفته. این عدم هماهنگی متاسفانه وجود داره. عدم هماهنگی در واقع کنترل برای مراقبت پرواز هست که در واقع در اختیار دو نهاد، حالا هم بخش نظامی بخش سیویل، این دو تا با هم هماهنگ نیستن. قبلا همین اتفاق افتاده بود در مورد در واقع سقوط، در واقع حمله به پرواز ایرانیر در واقع ایران 655 در سال 67، اگر اشتباه نکرده باشم، گفتگویی هست بین امیر سرتیپ خلبان رستمی با آقای دهباشی، اونجا این بس مطرح میشه که دقیقاً اونجا هم این عدم هماهنگی بین دو مرکز کنترل موجب میشه که در حالتی که پایین درگیری نظامی سپاه هست با نیروهای آمریکایی، بالا فرودگاه در واقع بندر عباس اجازه پرواز به اون هواپیما میده. متاسفانه این عدم هماهنگی ها موجب میشه که یه همچین سوانح سواق سانه هوایی اتفاق بیفته. اینکه چرا قبلا اتفاق نیفتاده، چون ما قبلا مواجه با چنین شرایط امنیتی و شرایط جنگی تقریبا از بعد از جنگ 8 ساله تا الان بودیم. متاسفانه این اتفاق به این صورت افتاده. البته من یه جمله رو اضافه کنم، اینکه ما این حرفا رو همه رو بر اساس این میزنیم که فرض باشه که این اتفاق به صورت سهوی روی داده، اگر سناریوی دیگه مطرح بشه بحث دیگری خواهد. هواپیمای شرکت آسمان همون زمان از شیراز به طرف تهران پرواز میکرده، خلبان مکالمش ضبط شده. احتمال داشته که این هواپیما هم هدف قرار بگیره یا فقط هواپیمای اوکراینی در موقعیتی خطرآفرین قرار داشته؟ ببینید، بیش از این هواپیمای آسمان و هواپیمای اوکراینی، اگر اشتباه نکنم، هلوهوش 7 تا 8 تا پرواز در مقابل آسمان بوده، طبق آماری که در واقع منتشر شده. مثلا اینجاست، ببینید، دو تا خط هوایی خروجی و ورودی به فرودگاه امام خمینی وجود داره، خط از کهریزک و پرند. این اتفاق
دقت کنیم این اتفاق کجا میفته. رو زمین سامانه پدافندی مستقره کنار پادگان صنایع موشه، نزدیک به پادگان صنایع موشکی است که قبلا انفجاری رخ داده، آقای تهرانی مقدم در اونجا در واقع جان باخته و کشته شده. موقع محل حساسی، عرض کردم پدافند نظامی هم آماده باشه، بهش اطلاع داده شده. پرسش های هنوز مطرحه چگونه پدافند تور M1 که خودش دارای اگر اشتباه نکنم دارای دوربین حرارتی مستقلی از حتی هر گونه سامانه الکترونیکی نتونسته ببینه که اینی که داره بهش حمله میکنه نه یک موشک کروز با یک سایز مشخص و یک سرعت مشخص و یک جهت مشخص که یک در واقع هواپیمای مسافر بری است که هم سایزش هم برابر موشک کروز، سرعتش کمتره، جهتش متفاوته. یعنی اینها در واقع سوالات که مثلا اون محلی که این اتفاق افتاده محلیه که یکی از محلهای امنیتی چیز هستش. بحث ببینید یه سری مناطق هستن در سطح کشور که پرواز ممنوعن. وقتی که وضعیت امنیتی تر هم میشه قاعدتا این میزان هم تشدید میشه و ممکنه مجوز داده باشه که هر پرنده‌ای از رو اون بالا رد بشه رو بزنه. کما اینکه یک موشک نزدن، دو تا موشک زدن، این قصه صحفی بودن هم با دو تا موشک خودش قابل زیر سوال بود. آقای کلایی شما به موارد گذشته هم اشاره کردید و به عدم هماهنگی بین بخش نظامی و غیر نظامی. میشه گفت که ممکنه بعد از آنچه که الان رخ داده درس گرفته باشند و این بخش‌ها با همدیگه هماهنگ عمل کنند، یا هم که خیر مثل اینکه در گذشته اتفاقای مشابه افتاده و آب از آب تکان نخورده؟ ببینید در آستانه انقلاب، در واقع سالگرد انقلاب 57، من یه جمله از مهندس بازرگان نقل بکنم، تو استعفاش میگه که در خصوص قانون اساسی میگه ما با مملکتی مواجهیم که مملکت چند قطبی است که هیچ کس تکلیف خودشو نمیدونه. من امیدوارم که درس گرفته باشن، چون اون چیزی که تحت خطر جان هموطنان منه و در واقع مسئله در واقع سلامتی و جان هموطنان. اما قبلا هم اتفاق افتاده، عرض کردم قبلا هم اتفاق افتاده، گفتگو در واقع سندش گفتگوی امیر رستمی است پایده باشی، اما درس نگرفتن. یعنی وقتی از اون موقع تا الان هم درس نگرفتن، من امیدوارم درس بگیرن. اما ناظر به سابقه حاکمیت و عدم اعتماد نهادهای مختلف به همدیگه، چند قطبیه در داخل حاکمیت، و اینکه ببینید تو همین ماجرا شورای عالی امنیت ملی رئیسش آقای رئیس جمهوره، از اون طرف در حال رادار سازمان هواپیمای کشوری است، میاد به ضرر راه ترابری میاد رئیس جمهور، این بر بحث نظامی عمل میکنه. یعنی سیستم با هم هماهنگ نیست و این عدم هماهنگی داخل بخش های مختلف سیستم موجب میشه که اتفاق بیفته. من بعید میدونم که آقایون درس، من امیدوارم درس گرفته باشن، اما خیلی در واقع خوشبین نیستم. ممنونم از علی کلایی، روزنامه‌نگار و آشنا به مسائل و سوانح هوایی از گوتنبرگ سوئد با ما. علی اصغر گرجی، عموی پونه گرجی، از قربانیان حادثه هواپیمای مسافربری اوکراین از مونترال کانادا با ما هستند. آقای گرجی فراخوانی داده بودند برای ثبت شکایت علیه رهبر جمهوری اسلامی ایران و همینطور سپاه پاسداران. آقای گرجی، این فایل رو حتما شنیدید، اطلاعاتی که ارائه شده. از نظر شما این فایل بود و زاویه تازه‌ای از ماجرا را روشن می‌کنه؟ با سلام، اولا عرض کنم خدمتتون برخلاف نظر آقای کلایی، ما اعتقاد داریم که یعنی شواهد اینطور نشون میده که اینا عدم هماهنگی نبود، بلکه کاملا برنامه‌ریزی شده بود. یعنی شما در شبی که وارد یک جنگ با آمریکا میشین، وقتی موشک پرانی میکنی و منتظر جنگ هستین، شما فرودگاه بین‌المللی طبق کنوانسیون‌های پرواز چیز بسیار بدیهیه. یعنی حتی تو مانورهای هوایی هم که خود رژیم انجام میده، اینا پروازه رو کنسل میکنن در ساعت خاصی. بنابراین این بحث یک اشتباه و یک ناهمانگی کوچیک نبود، کاملا حساب شده بود. البته ما تمام صحبتهایی که الان داریم میکنیم داره بحث کارشناسی میشه. یعنی ما یک کمیته حقیقت‌یاب درست کردیم در کنار شکایت با به اصطلاح کمیته تحقیق دولت کانادا، الان در حال ارتباطیم که وارد تحقیقات بشیم. به این صورت نبود. یعنی اینا در اون شب، حتی امروز وزیر دولت کانادا هم گفتن که این کار شما از سپر انسانی استفاده کردیم برای جلوگیری از حمله آمریکا، یا اینکه
تقصیر بندازین گردن آمریکا. حتی بعد از شلیک هواپیما، سقوط هواپیما، اینا حتی برای به صورت موقت هم پرواز رو کنسل نکردن. و با توجه به ماهیت این رژیم که ما 40 سال میدونیم جز ترور و جز جنایت و جز بدبختی برای مردمان نداشت و چنین چیزی بسیار هم قابل انجام هست از اینا. حالا ما شکایتی که کردیم در شکایت از طرف بعضی از خانواده ها بود که در دادگاه عالی اونتاریو طبق بندی دولت به قانون جزایی کانادا اجازه میده بر علیه دو تا دولت در جهان که تروریستن مثل ایران و سوریه، خانواده قربانیان تروریستی به اصطلاح ادعای دعوا کنن. در واقع ما حتی اعتقاد داریم یعنی نه تنها اینا سفر انسانی استفاده کردن، بلکه شواهد نشون میده که اینا برنامه‌ریزی شده بود. الان نمیتونیم بریم تو دیتیلش، ولی خب کار کارشناسی داره میشه روی همین. و همین فایلی که الان منتشر شده آیا ادعای شما رو تقویت میکنه؟ آنالیز کردیم دیشب با قبل از اینکه حتی متنش بیاد بیرون با یک از بچه‌هایی که فرودگاه کار کرده بود و کاملا تایید کرده بود که واقعیه. و اینم نشون میده که در واقع اولا خب باز دروغ دیگه از این رژیم سراپا دروغ که رئیس جمهورش میگفت ما اطلاع نداریم، در صورتی که همون لحظه اول فرودگاه و سازمان هواپیمایی و وزیر و حتما رئیس جمهور اطلاع داشتن. خب ببینید هنوز ما در حال مراحل اول تحقیقات هستیم و مطمئن باشید اونقدر شواهد بیرون میاد که معلوم میشه به اصطلاح اصل قضیه چیه. هدف ما از شکایت هم اینه که در درجه اول بس دادخواهیه، بس عدالت برای کسایی که به هر حال بهترین فرزندان این مملکت به این صورت بسیار تأسف‌بار از بین رفتن، اونم از طرف یک حکومتی که بایستی نقش پدر در مقابل افراد مملکت داشته باشه الان نقش یک قاتل رو داره در مقابل مردمش. قتلی که تا دو ماه پیش هم ما آبان ما بیشتر 1500 نفر کشتن. من تو بس تو این دیگه اونقدر واضح در ماهیت جنایتکار رژیم که بس روش نیست. منتها ما هدف از شکایت من در درجه اول اثبات عمدی بودن و به اصطلاح گناهکار بودن رژیم و به طور مشخص فرمانده کل قوا خامنه‌ای و سران سپاه که در واقع هدایت این چیزا به عهده دارن. در مرحله بعدی ما قرار از طریق دولت کانادا به دادگاه بین‌المللی جنایی بین‌المللی برای جمهوری اسلامی شکایت کنیم و بتونیم حکم محکوم کنیم و حکم دستگیری خامنه‌ای و سران سپاه رو بگیریم، هرچند ضمانت اجرایی نباشه ولی حداقل به صورت سمبولیک برای جهانی و مردم ما می‌خوایم چنین عملی انجام بدیم. خیلی ممنونم از علی اصغر گرجی، عموی پونه گرجی، از قربانیان حادثه ساقط شدن هواپیمای خط هوایی اوکراین. و اما مایکل بورسوکیو، سخنگوی سابق سازمان امنیت و همکاری اروپا و ناظر بر تحقیقات سقوط هواپیمای مالزی در اوکراین با ما. آقای بورسوکیو، شما احتمالاً این مکالمه رو شنیدید، ترجمهش در اختیار شما قرار گرفته. از نظر شما این مکالمه بعد تازه‌ای رو روشن میکنه؟ خیلی ممنون از وقتی که به من دادید. بله، فکر می‌کنم این صحبتی که بین مرکز کنترل ترافیک هوایی و خلبان داره میاد مو رو به تن آدم سیخ میکنه، ولی یک لایه دیگری هست از شواهدی که نشون میده که یک موشکی شلیک شده که به سمت این هواپیمای اوکراینی میرفته. خیلی تحول بزرگی هست به نظر من و فکر میکنم نگاه با نگاه کردن به واکنش ایرانی ها که گفتن که حاضر نمیخوان دیگه با اوکراینی ها همکاری بکنن نشون میده که چقدر میترسند رهبران ایرانی از این که اطلاعات اینطوری بیرون بیاد و بعد مشخص بشه که این احتمالاً این حرکت اقدامی عمدی بوده. اون چیزی که منو نگران میکنه این که اوکراین داشته این تحقیقات رو پیش میبرده، اونا منابع زیادی داشتن، اونا اولین کسانی بودن که به محل حادثه رفتن و از تجربه خودم از سقوط پرواز MH17 که اون هم با یک موشک سقوط کرد، هرچه بیشتر از در واقع تحقیقات کنار گذاشته بشن این افراد اون وقت خیلی بد میشه شرایط و فکر میکنم جامعه جهانی باید بیاد جلو و اجازه نده این اتفاق بیفته. ایران گفته که اوکراین امانتداری نکرده، این فایل صوتی رو در اختیار رسانه‌ها قرار داده. آیا
میتونه از ادامه همکاری با اوکراین امتناع بکنه؟ ببینید، در هر سانحه هوایی که من اطلاع دارم همیشه اطلاعاتی هست که در مقاطع مختلف بیرون میاد. اوکراین روابط خیلی نزدیکی بین مسئولان، بین رهبران اوکراینی و میدیا وجود داره. این شرایط میدیای غربی هست که نشر اطلاعات اتفاق میفته. خیلی واقعا عجیب نیست که اطلاعات اینطوری نشر داده باشه بیرون، خیلی طبیعیه و من فکر نمی کنم که باید به هیچ عنوان باعث این بشه که تحقیقات به نوعی عقب بیفته. ببینید، باید به خاطر داشته باشیم که کشورهایی که اینجا قربانیانی داشتن، اونها توضیح میخوان در مورد اینکه این چطور این اتفاق افتاده. و من فکر میکنم این خیلی وحشتناکه که به نوعی شما این که بدونن که براشون خیلی سخته که ببینن که حالا در اون چند ثانیه آخر برای خانواده هاشون و قربانیانی که اتفاق افتاده، برای آنهایی که دوستشون داشتن چه اتفاقی افتاده. همین الان یک پرونده حقوقی اینجا باز شده. این فایل صوتی آیا مسئولیت رو بر دوش ایران بیشتر میکنه، سنگینتر میکنه، و یا اینکه به عنوان نوعی همکاری و شفافیت دولت ایران رو در موقعیت بهتری قرار میده؟ نمیخوام گمان زنی بکنم، اما فکر میکنم مشخصا ایرانی ها ترسیدن در مورد هر چیزی که، هر اطلاعاتی که بیرون بیاد که نشون بده که به کانادایی، ببینین کانادایی ها و خانواده ها میخوان بدونن چرا این اتفاق افتاده، چه کسی دستور داده، چطور ممکنه چه این اتفاقی افتاده باشه. ولی فکر میکنم در نهایت باید به خاطر داشته باشیم که جامعه جهانی داره فشار میاره برای یک تحقیقات کاملا شفاف و حرفه‌ای. باید بهتون بگم وقتی که من شنیدم که ایرانی‌ها دارن با بولدوزر اون منطقه سانحه رو جمع میکنن و بعد حاضر نیستن که جعبه سیاه رو به کسانی که اطلاعات دارن و میتونن بازش کنن، یعنی مثل کانادا و فرانسه، همون لحظه متوجه شدم که اونا دارن قصد مخفی کاری دارن و به من میگه که به هر حال بعد از اون اتفاقاتی که ما هواپیمای مالزی رو بررسی کردیم، روس‌ها داشتن یه اطلاعاتی رو مخفی می‌کردن. خیلی برام سخت و دردناک هست که ببینم دوباره یک مردم دارن همین اتفاق براشون میفته. امیدوارم که رهبران ایران از این فرصت استفاده بکنن و به عنوان یک کشور و یک عضو مسئول جامعه جهانی بیان جلو، همکاری بکنند. میدونین خیلی از اینها خانواده هایی در ایران داشتن. واقعا این راه درستی برای رفتار با مردم کشور خودتون نیست که اطلاعات رو از اونها مخفی بکنید. ایران جعبه سیاه رو هنوز تحویل نداده. آنچه که الان منتشر شده جای اطلاعاتی که باید جعبه سیاه بازگشایی بکنه، رمزگشایی بکنه رو میگیره. یعنی با این اطلاعات آیا هنوز نیازی به دسترسی به جعبه سیاه هست؟ بله، برای من یکی از مهمترین چیزهایی که همیشه دنبالش هستم در و هر محققی دنبال اون هست، این هست که در کاکپیت هواپیما چه اتفاقی افتاده. آیا اونها میدونستن که یک موشک داره به سمتشون میاد؟ یعنی حالا میدونیم که دو تا موشک بوده. بعد از ضربه اول و موشک اول، این هواپیما همچنان مسیرش رو ادامه داره. بنابراین باید یه ترس خیلی زیادی در جایی که در خلبان بوده، کاکپیت و همینطور در کابین خلبان بوده باشه. خیلی مهمه که ببینیم آیا در اون لحظه گفتگوها بین دو تا خلبان چه اتفاق افتاده و ببینیم که به لحاظ مکانیکی و تکنیکی در هواپیما چه اتفاقی افتاده. به خاطر اینکه یکی از سوالهای اساسی که محققان به دنبالش هستن این هست که آیا ببینن که ممکنه مثلا به نوعی یک نقص فنی هم وجود داشته باشه. الان میدونیم که هیچ نقص فنی نبوده و دلیل موشک بوده. اینا به هر حال اطلاعات کوچیکی هستن از یه پازلی که باید کنار هم دیگه قرار بگیرن. باید بگیم که جنازه های قربانیان و تمام اون چیزهایی که اون پایین افتاده بود و بولدوزر شد توسط ایرانی ها،
فکر میکنم این چیزی بود که تحقیقات رو خراب کرد و ایرانی ها باید مسئولیتش رو بپذیرن. نه تنها که اقدام بی‌شرفانه‌ای بود، بلکه اقدام بسیار غیر مسئولانه‌ای بود که محل سانحه رو قبل از اینکه تحقیقات انجام بشه شواهد رو از بین ببرند. مایکل بورسوکیو، سخنگوی سابق امنیت و همکاری اروپا. سازمان همکاری اسلامی طرح آمریکا برای حل مناقشه اسرائیل و فلسطینی‌ها را رد کرد. اتحادیه عرب هم پیشتر این طرح را که به معامله قرن معروف است رد کرده بود. نشست امروز سازمان همکاری اسلامی در حالی در جده برگزار شد که صندلی ایران خالی بود. ایران میگوید عربستان با کارشکنی در صدور ویزا موجب شد تا نماینده‌اش نتواند در این نشست شرکت کند. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. روز دوشنبه این صندلی‌های اعضای سازمان همکاری‌های اسلامی یکی یکی پر شدند تا وزرای خارجه این کشورها درباره طرح صلح دولت آمریکا مذاکره کنند. به جز این صندلی که تا آخر خالی ماند. اثری از محمد جواد ظریف در این نشست نبود. ایران می‌گوید که میزبان یعنی عربستان در صدور ویزای هیئت ایرانی کارشکنی کرده و فرصتی برای حضور هیئت وجود نداشته. چقدر دیر؟ به نوشته عباس موسوی، سخنگوی وزارت خارجه، عربستان شب یک شنبه یعنی تنها چند ساعت قبل از افتتاح نشست به ایران خبر داده که می تواند ویزا را صادر کند. مزیت نسبی کشورهایی محمد جواد ظریف به جای این نشست به دانشگاه ارتش در تهران رفت و در یک سخنرانی از سیاست‌های کشورهای عربی در قبال اسرائیل انتقاد کرد. اما گفت که طرح صلح دولت آمریکا فرصتی برای ایران است تا به کشورهای عربی نزدیک شود. اما جای خالی آقای ظریف در نشست سازمان همکاری‌های کشورهای اسلامی به خوبی نشان داد که آنچه ظریف فرصت توصیف می‌کند به آسانی برای تهران به امتیازی تبدیل نخواهد شد. تمرکز همه این سیاستمداران بر اسرائیل و طرح صلح پیشنهادی دولت دونالد ترامپ بود و کسی ظاهراً به ایران کاری نداشت. در عوض همه یک صدا طرح صلح ترامپ را محکوم کردند، همان که به معامله قرن معروف شده. موفقیت تلاش‌ها برای صلح در گروه این نکته است که در نهایت راه حلی منصفانه ارائه شود، راه حلی که در آن حقوق فلسطینیان تضمین شود و کشور مستقل فلسطین بر اساس قوانین بین المللی و با پایتختی بیت المقدس شرقی تأسیس شود. امروز با توجه به تحولات بین المللی و منطقه‌ای، پادشاهی عربستان تأکید می کند که در کنار مردم فلسطین ایستاده و از انتخاب آنها حمایت می کند. باید تأکید کنم که سازمان همکاری های اسلامی از تلاش های بین المللی برای یافتن یک راه حل سیاسی در مسئله فلسطین حمایت می کند. راه حلی که به قوانین بین المللی در آن احترام گذاشته شود تا بتوان به صلح برای همگان در منطقه دست یافت. در این معامله هر آنچه که بر اساس حقوق بین الملل قانونی است از بین رفته و هر چه غیر قانونی است مانند شهرک‌های اسرائیلی و مصوبه‌های ضمیمه کردن اراضی به خاکشان پذیرفته شده. فلسطینی‌ها تنها کسانی هستند که در سرزمین‌های فلسطینی حق حاکمیت ملی دارند. آنها نمی‌پذیرند که حق حاکمیت ملیشان بخشیده شود یا به دیگران به ویژه دولت اسرائیل منتقل شود. کشورهای اسلامی در محکوم کردن طرح صلح دونالد ترامپ تنها نیستند. در برخی شهرها به ویژه مناطق نزدیکتر به اسرائیل اعتراض‌های مردمی از این دست نیز شکل گرفته. این یکی در روز یکشنبه در بیروت رخ داد، در نزدیکی سفارت آمریکا. اليوم نشارك في هذا الاعتصام اللبناني الفلسطيني. ما لبنانی ها و فلسطینی ها اینجا جمع شدیم تا به رئیس جمهوری آمریکا این پیغام رو بدیم که اگه فکر میکنی فلسطین مال توه و حقوق فلسطینی ها رو میتونی پایمال کنی، دوچار توهمی. این توطئه قرن قطعا شکست میخوره. الشعب العربي بمعظمه رافض بصفقه. اکثر عرب معامله قرن رو رد کردن، نه فقط به این خاطر که با فلسطینی ها ابراز همبستگی بکنن، بلکه به این دلیل که این طرح بر همه چیز از اقتصاد و اجتماع و سیاست و فرهنگ مؤثر میذاره. در چارچوب این طرح حمله جدید امپریالیستی از سوی امریکا رخ میده. منطقه تحت هذا العنوان. از زمان اعلام طرح صلح جدید دولت آمریکا 6 روز گذشته و در این مدت اتحادیه عرب نیز همصدا با تشکیلات خودگردان فلسطینی و باقی کشورهای منطقه این طرح را رد کردند.
کیوان حسینی، بی بی سی. کیوان حسینی همکارم به استودیو اومده. کیوان، از حرفای ایران دست کم اینطور برمیاد که گویا کارشکنی صورت گرفته، چرا نگذاشتند ایران در این نشست شرکت بکنه؟ ببین، الان مسئله معامله قرن و واکنشی که دارن نشون میدن کشورهای عربی نسبت به اون تبدیل شد به یک نمایش تبلیغاتی. نشون میده که مسئله فلسطین همچنان در برخی از کشورهای خاورمیانه یک مسئله مشروعیت‌زا و مهم برای افکار عمومی منطقه است و اهمیت داره که چه کسی پرچم حمایت از مردم فلسطین رو بلند میکنه. جمهوری اسلامی ایران از این موقعیت و مسئله حد اکثر استفاده کرده. ما میدونیم که این نظام سیاسی به دلیل اتکا به اسلام شیعه دشواری هایی داره برای نفوذ به قلب محافظه‌کاران سنی منطقه که اصولا نگاه متفاوتی دارن به دین اسلام. اما ایران در این 40 سال با انگشت گذاشتن در روی مسئله فلسطین تلاش کرده خودش رو مدعی قضیه، حامی جدی مردم فلسطین نشون بده و تا اندازه بر قدرت نرمش در بین کشورهای مختلف خاورمیانه اضافه بکنه. مشخصا الان عربستان سعودی داره تلاش میکنه که این پرچم رو از ایران پس بگیره و در این رقابت منطقه‌ای و در این نمایش تبلیغاتی سهمی به ایران نرسه. ما میبینیم که وزیر امور خارجه عربستان میشینه در یک سو، دبیر کل سازمان همکاری‌های اسلامی در اون دستش، وزیر امور خارجه فلسطین و با قاطعی عربستانی که متهمه که داره مردم فلسطین رو پشتشون رو خالی میکنه، اینجا پشتشون وای میسته که بگه که نه، ما دیگه کوتاه نمیاییم و با جدیت این مسئله رو دنبال خواهیم کرد و از این اهمیت و اعتبار و مشروعیت زایی حد اکثر بهره رو ببریم. اتحادیه عرب هم نشستی داشت، در اون نشست هم قطعنامه صادر کرد. بسیار گفته میشد که اینها فقط قطعنامه است، فقط حرفه. آیا نتیجه این نشست فقط حرفه که بارها از کشورهای عربی شنیدیم، یا معنای متفاوتی هم میتونه داشته باشه؟ سالهاست که رهبران کشورهای عربی به بی‌عملی در مسئله فلسطین متهم هستند، به ویژه برخی از رهبران جدید در دهه اخیر با به قدرت رسیدن دونالد ترامپ، خود آقای محمد بن سلمان ولیعهد عربستان روابط بسیار نزدیکی با جارد کوشنر داماد آقای ترامپ داره که یکی از برنامه‌ریزان اصلی همین طرح بوده و یک نگرانی خیلی بزرگی هم وجود داشته مبنی بر اینکه اساساً اینها حمایت بکنن از این طرح و این طرح بره به سمتی که موفق بشه. علاوه بر اون قضیه‌ای که بُعد تبلیغاتی داره، مثل بیانیه اتحادیه عرب یا حتی بیانیه سازمان همکاری اسلامی که شاید از نظر خیلی ها فقط حرافی به نظر برسه، یک چیزی در بیانیه امروز هست که حائز اهمیت هست، یک بُعدی داشت که مهمه واقعا، و اون هم این هستش که در این بیانیه از تمام 57 کشور عضو این سازمان خواسته شده که در این طرح هیچ گونه همکاری نکنند. معنای این جمله چه هست؟ طرح صلح دونالد ترامپ یک بُعد سیاسی داشت که مرزها بود و مسائلی که اخیراً مطرح شد، و یک بُعد اقتصادی. صحبت از 50 میلیارد دلار پول و سرمایه گذاری بود در زیرساخت‌های سرزمین‌های فلسطینی و کشور اردن و کشور مصر، و به نظر می‌اومد که این مسئله است که میتونه یه جذابیت مضاعفی داشته باشه تا فلسطینی‌ها بیان به پای میز مذاکره و بپذیرند. منبع این پول قرار بود همین کشورها باشند، یعنی عربستان سعودی، بحرین، امارات از جمله کشورهایی بودند که ازشون نام برده میشد که این 50 میلیارد دلار رو تامین بکنند. حالا که بیانیه سازمان همکاری‌های اسلامی در این شرایط در جد منتشر شده که وزیر امور خارجه عربستان هم خودش سر میز نشسته، واقعا دشوار خواهد بود برای عربستان سعودی بخواد برای اون بخش از طرح همکاری بکنه، و تا جایی که اون قسمت طرح نباشه، پیش بینی این که این طرح کاملا شکست بخوره زیاد سخت نیست. ممنونم از کیوان حسینی. رئیس جمهوری ترکیه میگوید ارتش کشورش مواضع نیروهای دولت سوریه را هدف حملات هوایی و توپخانه‌ای قرار داده. به گفته او تاکنون دست کم 35 سرباز سوری کشته شدند. این حمله ها به تلافی کشته شدن 4 نظامی ترکیه صورت میگیرد که دیروز در استان ادلب سوریه هدف آتش ارتش سوریه قرار گرفتند. مرداد فرهمند از این درگیری کم سابقه گزارش میدهد. شعار از ادلب تا برلین روی پرده ای که این تظاهر کنندگان سوری در استان ادلب در دست دارند، قرینه ای بر این است که درگیری مستقیم نظامی میان ترکیه و سوریه ابعادی فراتر از این دو کشور دارد. برلین جاییست که ترکیه در آن سرگرم چانه‌زنی برای سهم‌خواهی در لیبی است. طرف حساب ترکیه در برلین روسیه است، و ماهاست این گمان مطرح شده که ترکیه و روسیه میخواهند ادلب را با لیبی تاخت بزنند.
اما درگیری ارتش ترکیه با متحد روسیه یعنی سوریه خطری است بر این معامله. Özellikle Rus yetkili makamlarına da مخصوصا به مقام های مسئول روس میگم که هدف ما شما نیستید. هدف ما رژیم سوریه است و من نمیخوام بین ما و شما مشکلی باشه. چونکه burada ما نمیتونیم هم شهید بدیم هم ساکت بمونیم. البته اگه این روند اونطوری که میخوایم پیش نره، من رو در رو با مقام های روس این رو در میون خواهم گذاشت که مسئله چقدر جدیه. در منطقه عملیاتی هم البته جنرال های ما با جنرال های روس تماس دائم دارن. Bu süreçte eğer istediğimiz neticeyi alamazsak اینکه ترکیه نیروی بیشتری برای مقابله با ارتش سوریه به ادلب فرستاده پیام مثبتی برای روس‌ها نیست. موج تازه آوارگان از ادلب به سوی ترکیه هم خبر خوشی برای ترک‌ها نیست. اینها از پیشروی ارتش سوریه در استان ادلب می‌گریزند. همین اخیراً شهر معرت النعمان در استان ادلب به دست ارتش سوریه افتاد. پس از سالها که شهر در دست اسلامگرایان افراطی بود که ترکیه پشتیبانیشان می‌کرد. عملیات ارتش سوریه علیه گروه‌های مسلحی که از پشتیبانی ترکیه برخوردارند ادامه دارد. در ادامه همین عملیات بود که ارتش سوریه دم چشم روسیه برج دیدبانی ارتش ترکیه را هدف گرفت و ارتشی‌های ترک را کشت. آن هم در حالی که ارتش روسیه با ترکیه قرار گذاشته بود مانع تماس میان نیروهای ترک و سوری شود. مهرداد فرهمند، بی بی سی. در اولین ایستگاه رأی‌گیری درون حزبی دموکرات‌ها برای انتخاب نامزد این حزب در برابر دونالد ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، هواداران این حزب در ایالت آیوا دور هم جمع می‌شوند. در این گرده همایی‌ها افراد بعد از شنیدن استدلال نمایندگان هر کاندیدا از نامزد مورد نظر خود حمایت می‌کنند. بهمن کلباسی گزارش دارد از این رقابت تعیین کننده در اولین ایالتی که روند انتخاب رو شروع می‌کنه. آیوا، ایالت کوچک و عمدتاً روستایی در مرکز آمریکا که نیم قرنی است راه موفقیت‌های سیاسی از آن عبور می‌کند. نخستین از 50 ایالت این کشور که در آن رأی‌گیری درون حزبی برگزار می‌شود. امسال این حزب دموکرات است که باید با رأی اعضا و هوادارانش میان 7-8 کاندیدای حاضر یکی را در انتخابات سراسری آبان ماه آینده به مسافه دونالد ترامپ بفرستد. کاندیداهایی که در این ایالت به رتبه اول، دوم و گاه حتی سوم می‌رسند به رقبای اصلی در ادامه مسیر تبدیل خواهند شد. بر اساس نظرسنجی‌ها این 4 کاندیدا از دیگران جلو افتاده‌اند. آنها در این واپسین ساعات پیش از رأی‌گیری به گوشه گوشه این ایالت سفر می‌کنند و از کنسرت تا دعوت از اهالی سینما برای جلب آرا و بسیج حامیان بهره می‌برند. برنی سندرز 78 ساله که از همه رقبا مسن‌تر است اما بیشترین حمایت را میان جوانان دارد با فاصله کم از بقیه جلو افتاده. Cedar Rapids, thank you very much. آقای سندرز و کارزار انتخاباتیش برای جلب آرا در سیاست داخلی وعده یک دموکراسی سوسیالیستی رو میدن که در اون ثروتمندان به مراتب بیشتر مالیات میدن تا عموم بتوانند از خدمات بهداشت و دانشگاه رایگان بهره ببرن. و در سیاست خارجی هم حرف از تغییر بنیادین نگاه به خاورمیانه به خصوص ایران، اسرائیل و عربستان میزنه. اما اینکه این وعده های بزرگ کاندیداها چقدر بر نظر رای دهندگان تأثیر دارد را با چند ایرانی آمریکایی ساکن شهر دانشگاهی ایمز ایالت آیووا در میان گذاشتم. آنها که تا چند ساعت دیگر در این ورزشگاه یک مدرسه در گردهمایی‌های رای دادن شرکت می‌کنند، علارغم اختلاف بر سر اینکه کدام کاندیدا بهترین گزینه است، در مورد اینکه اولویت باید شکست دادن ترامپ باشد، اتفاق نظر دارند. من ترجیحم
توی این کاندیداها جو بایدن هستش، به خاطر اینکه همشون رو از لحاظ همه کاندیداهای دیگر رو از لحاظ سیاست داخلی یه جور می‌بینم، ولی جو بایدن اون اضافه رو داره که سیاست خارجی و آشنایی به سیاست خارجیش قوی هستش و احترام داره در اطراف در دنیا. کاندیدای مورد نظر من سناتور برنی سندرز هستن که اولین چیزی که برای من خیلی مهم بود در حال حاضر، چیزی که ما لازم داریم صلح توی دنیاست و سناتور برنی سندرز به نظر من کاندیدای صلح هستن و با توجه به تاریخی که میشه ازشون دید، ایشون بسیار پابرجا و استوار بودن روی ایده ها و نظراتی که داشتن و من به عنوان شهروند آمریکا اگر که امشب بخوابم و فردا صبح بیدار بشم میدونم برنی همون برنی هستش و تغییر نخواهد کرد و حزب باد نیست. یک جور موندن یه ذره میتونه خطرناک باشه. این چیزی که خانم میگه، خانم راحله میگن که آقای سندرز نقطه مثبتش هست که نظرش رو در مورد هیچی تغییر نداده در 50 سال گذشته، شما میگین الزاما چیز مثبتی نیست؟ من میگم الزاما چیز مثبتی نیست، برای اینکه باید با شرایط زمانه آشنا شد و خود آدم خودش رو کاندیدا خودش رو بتونه وفق بده با شرایط زمانه. من نامزد مورد نظرم خانم سناتور الیزابت وارن هست، به این دلیل که من به عنوان ایرانی برام الان مهمترین چیز اینه که این قانونی که ترامپ در مورد منع سفر ایرانی ها گذاشته اون از بین بره. دوم من دلم میخواد ببینم که یه زن رئیس جمهور آمریکا میشه و دوتا دختر من وقتی به سن 7 یا 10 رسیدن بتونن ببینن که بله یه زن میتونه رئیس جمهور قدرتمندترین کشور دنیا باشه و یه زن چیزی از یه مرد کمتر نداره. و مسئله بعدی اینه که به نظر من سناتور وارن توی مناظره ها بسیار هوشمندانه حاضر جواب و توی مناظره بوده، برعکس مثلا فرض کنید برعکس جو بایدن که به نظر من نسبتاً ضعیف بوده توی مناظره ها. و نگرانی من اینه که همچی کسی وقتی جلوی ترامپ که توی حرفایی که میزنه هیچ حد و مرزی نداره چجوری میخواد جواب بده. برنی سندرز بله چیزایی که میگه خب خیلی خوبه، ولی من فکر نمی کنم کسی که خودش رو سوسیالیست اسم خودش رو میذاره توی آمریکا بتونه رأی بگیره. خود این کلمه، خود این عنوان سوسیالیست تو آمریکا این بحث برانگیزه و ربط پیدا میکنه به شوروی سابق، ربط پیدا میکنه به ایده‌های کمونیستی و خیلی ها کلن میترسن از این کلمه. اگر که میگن که ایشون سوسیالیست هستن و ممکنه یه عده ای از رای دهندگان رو از دست بدن، به نظر من برعکس این هستش، به خاطر اینکه در حال حاضر ایشون به جمعیت زیادی از اون افرادی که گوشه نشین بودن و حاضر نبودن بیان رای بدن و کشوندن بیرون و از ایشون در کمپین حمایتی ایشون قرار داره. پافشاری بر کاندیداها که تا ساعتی دیگر در گرد همایی ها در مدارس و کتابخانه های سراسر ایالت رخ خواهد داد. دور هم جمع شدن هایی که نه صندوقی در آن خواهد بود و نه حتی برگ رأی. به جای آن یک بحث 2-3 ساعته میان طرفداران رقبا برای یارکشی از هزار و در نهایت سرشماری کسانی که به حمایت از کاندیدای مورد نظرشان در گوشه ای از سالن می ایستند. نوع قدیمی و سنتی رأی دادن که ایالت آیووا را متمایز می کند و البته نتایجش را هم تعیین کننده. بهمن کلباسی، بی بی سی، آیووا. بهمن از شهر دیموین ایالت آیووا همچنان با ماست. در گزارش اومد که این رأی‌گیری است در غیاب صندوق و برگه. چگونه مشخص میشه، چطور میتونن بفهمن که فردی بیشترین رأی را آورده؟ خب یکی از دلایلی که پیش بینیش مشکل میشه جمال همین است که افراد میرن توی اون سالونی که قراره
رأی‌گیری انجام بشه، بعضی اوقات حتی خانه های افراد هست یا کتابخونه هایی که در شهر هست، و اونجاست که نماینده ها صحبت میکنن و برای آخرین بار توضیح میدن که چرا کاندیداشون بهتر از بقیه است یا بهتر شانس بیشتری داره که آقای ترامپ رو شکست بده. و با اینکه بعضیا احتمالاً تصمیمشون رو گرفتن، ممکنه اونجا نظرشون رو عوض بکنن و بعد هم که در نهایت تصمیم میگیرن که رأی بدن، مثلا طرفدارای آقای سندرز یه گوشه سالن میستن و بعد همه اونایی که میخوان با آقای سندرز رأی بدن میرن اونجا، آقای بایدن همینطور، خانم وارن، و بعد در نهایت یه تعدادی هم کاندیدا هستن که کمتر از 15% آرا رو در اون سالن به دست میارن. مثلا اگه 100 نفر اونجا و 14 نفر برن به خانم کلوبوچار رأی بدن، اون 14 نفر رأیشون شمارش نخواهد شد. در نتیجه اون 14 نفر باید تصمیم بگیرن که بین دیگران تقسیم بشن، برن به سمت گزینه دومشون. بسیاری گزینه اول دارن، بعد گزینه دوم، و همین باعث میشه که اون 14، اون کسانی که زیر 15% رأی میارن در هر حوزه، نهایتاً بسته به اینکه گزینه دومشون کی باشه، باز پخش بشن بین دیگران و دوباره دستشون میبرن بالا یا شمارش میکنن اونایی که در گوشه هستن، روی تخت سیاه مینویسن خیلی ابتدایی. ولی حتی در اون مرحله دوم 15% هم باز افراد سعی میکنن نظرشون جلب بکنن، میگن بیاین به طرف ما. این است که همه این نظرسنجی‌هایی که وجود داره، پیش‌بینی که این در این خانه‌ها، در این کتابخونه‌ها، در این ورزشگاه‌های مدرسه، اون چیزی که در گزارش دیدیم یکی از جاهایی است که درش رأی‌گیری انجام میشه، چه خواهد گذشت رو خیلی سخت می‌کنه. اینجا هم محلی است که در پایتخت ایالت آیووا دیموین همه رسانه‌ها حضور دارن که این تصاویر پشت سر من، این تلویزیون‌ها نشون میده دقیقه به دقیقه، دقیقاً از هر کدوم از این کتابخونه‌ها و مدارس و خانه‌ها چه جوری رأی نهایی چگونه بوده، جمع زده میشه و اینجا پخش میشه. حدود 200,000 نفر رأی دادن، شرکت کردن در این پروسه که خیلی وقت بره، بعد 2-3 ساعت آدم‌ها وقت بذارن، ساعت 5 بعد از ظهر برن تا 8-9 شب اونجا باشن. در نهایت حالا باید ببینیم، شاید بیشتر از 200,000 نفر باشه چون خیلی رقابت سنگین‌تر از 4 سال گذشته است، ولی به هر حال اینجاست که جمع زده میشه و نتایج مشخص میشه که چه کسانی دست بالا رو خواهند داشت. چرا اینقدر به رأی‌گیری در این ایالت نچندان بزرگ اهمیت میدن؟ بخاطر اینکه اول هست و دومی که همیشه بخاطر تعداد قابل توجهی کاندیدا وارد میشن. میدونیم که مثلا حزب دموکرات 4-5 ماه پیش 20 نفر میخواستن نامزد بشن، برسن به نامزدی حزب. حالا کمتر شدن، حدود 10-11 تا، 8 تاشون جدی ترن، ولی در نهایت اونهایی که در ایالت آیووا اول، دوم و سوم بشن هست که عملاً توجه بهشون میشه، هم توجه رسانه‌ای، هم طرفدارانشون بهشون همچنان امیدوار میشن، پول بیشتری بهشون میدن و در نتیجه این تبدیل میشه به یک جایی که غربال میشن اونهایی که عملاً شانسی ندارن. از این جهت ایالت آیووا اهمیتش بیشتره، به خاطر اینکه در نهایت اونهایی که توان این که دست کم 20% 30% جامعه رو در این ایالت به خودشون جلب کنن، اون وقت رایشون باز میشه که در ایالت‌های دیگه هم رقابت کنن. به همین جهت است که اینجا یه نوعی فیلتر هست برای کاندیداها که اونهایی که واقعا توان اینو دارن که بخشی از افکار عمومی رو به خودشون جلب بکنن، بتونن ادامه راه بدن و آیووا رو متفاوت میکنه و تعیین کننده میکنه در پروسه این 50 ایالتی که رای میدن تا نزدیک خرداد ماه که معلوم میشه کدومشون در نهایت نامزد حزب خواهند بود. ممنونم از بهمن کلباسی. مراسم دیشب بفتا یک مسئله رو برجسته کرد، به خاطر اشاره صریحی که یکی از برندگان جایزه به بحث نابرابری در نحوه گزینش نامزدها کرد. البته هرچه به این مراسم نزدیکتر میشیم، انتقادها هم افزایش پیدا میکرد، چون ترکیب تقریبا تمام سفید پوست نامزدهای رشته‌های مختلف با انتقاد از عدم تنوع همراه شده بود و اینکه رنگین پوستان در عالم سینمای بریتانیا حذف میشن. برندا ایمونوس با 3 نسل از فیلمسازان سیاه پوست درباره چالش‌های جلب توجه جریان اصلی سینما گفتگو کرده. جوایز فیلم و تلویزیون اسکرین نیشن 15 سال است که استعدادهای خلاق سیاه‌پوست را گرامی داشته، از هنرمندان نامدار تا ستاره‌های نوپا. ولی زرق و برق این مراسم اهدای جوایز سالیانه نمیتواند حقیقت موج ناامیدی را در میان این هنرمندان پنهان کند، حقیقتی که عدم پذیرش صنعت فیلم بریتانیا به آن دامن میزند. منلیک شباز، کارگردان و نویسنده که به عنوان یکی از پیشگامان سینمای مستقل سیاهان شناخته می شود، از پیشرفتی که در 30 سال فعالیتش دیده خوشنود نیست. من از شرایط موجود سرخوردم. شاهد استعدادهای خیلی زیادی بودم که هدر رفته. And it seems now we're in the situation where
به نظر میرسه الان در شرایطی هستیم که هیچ نویسنده‌ای در تلویزیون وجود نداره. به ندرت کارگردانی و هنرمندی برای بیان تجربه سیاهان پیدا میشه. این کارگردان که جوایزی هم گرفته از نیم قرن پیش به مستندسازی کارهای سیاهان پرداخته. به نظر چه کار باید کرد؟ صنعت فیلم و تلویزیون برخلاف سایر بخش‌ها خودشون بر کارشون نظارت میکنن. فکر میکنم لازمه در روش کار اونها تغییراتی داده بشه. چرپس یک کمدی عاشقانه است که کلتون لی نوشته و ساخته، از میان نسلی که پا جای پای منلیک شباز گذاشتن. او با موانع بزرگی در راه رسیدن به خواسته هایش برای آوردن صداهای تازه و دگرگون سیاه پوز روبرو بوده. اگر بخوام داستانی رو به تصویر بکشم که با کلیشه های رایج شخصیت های سیاه‌پوست در این کشور نمیخونه، یعنی داستان هایی درباره جرم و جنایت، مواد مخدر یا موسیقی، و از این کلیشه ها پام رو بیرون بگذارم، به هیچ جایی نمیرسم. هیچ کسی بهش علاقه نداره و توجه نمیکنه. وقتی درباره نبود کثرت‌گرایی صحبت میکنیم، در حقیقت منظور نابرابری است و مردم باید همون جوری که هست ازش نام ببرند. این بحث دهه هاست که ادامه داره و وقتشه که تموم بشه. How about we make a film? It can be like a big collaborative project. Dear Babylon. بابل عزیز یکی از چند فیلمی است که آیا آکینگ باده، دانشجوی مستعد سال دوم آکادمی سلطنتی لندن، کارگردانی کرده. I like it. حس میکنم نسل جوانتر ما براش هم مهمه و هم در این حال مهم نیست که چی میسازه. فقط میخوایم کارمون رو بسازیم، حتی اگه جریان اصلی پشتیبانیمون نکنه. حس میکنم که سرانجام سراغمون میان، ولی نمیخوام تا 60 سالگی صبر کنم که شناخته بشم. از پیش قراولان تا ستاره های آینده، این سه نسل فیلمسازان سیاه‌پوست راهی طولانی طی کردند، ولی آیا امیدوار است و نقطه تغییر در این چرخه ممکن است نزدیک باشد؟ Brendry Manus, BBC News. ممنونم از اینکه برنامه 60 دقیقه رو تا آخر تماشا کردید.